تصور کن شبه و همه چیزم ساکته، اما حس میکنی چیزی توی تاریکی حرکت میکنه. در بسته است و پنجره هم قفله، اما سایه‌ای از گوشه چشمت رد میشه. نه دزد بوده نه حیوان. شاید اون چیزی بوده که با خودت وارد خونه کردی و تنها راه محافظتت یک حصار ماوراییه. حصار ماورایی به نام مندل. مندل یک دایره ساده نیست. آن یک دروازه است، یک حصار، نقشی مقدس که میان تو و آن سوی تاریکی خطی روشن میکشه. واژه مندل در زبان سانسکریت به معنای دایره یا چرخ است، اما این فقط ظاهر ماجراست. مندل‌ها از قدیمی‌ترین نمادهای مقدس در آیین‌های هندو، بودایی، تائویی و حتی کابالا هستند. آنها نماد جهان، نظم کیهانی و نقطه اتصال روح انسان با حقیقت مطلق‌اند. اما از دید باطنی و جادویی مندل چیزی فراتر است. نقشه‌ای از انرژی، حصاری در برابر پلیدی و قفلی برای ارواح سرگردان. در سنت‌های باستانی جادوگران هنگام احضار ارواح یا دفع طلسم مندل‌هایی را روی زمین با گچ، شن یا خون رسم می‌کردند. این دایره‌ها با خطوط هندسی خاص، نمادهای اسطوره‌ای و کلمات رمزآلود تزیین می‌شدند. باور بر این بود که بدون این حصار هر موجودی که احضار می‌شود آزادانه می‌تواند به احضار کننده حمله کند یا او را تسخیر کند. آیا هر مندل یکسان است؟ نه. هر مندل بسته به هدفش شکل و ساختاری متفاوت دارد. برخی با تمرکز و آرامش ذهن ساخته می‌شوند، اما برخی دیگر فقط و فقط یک هدف دارند: محاصره شهر. در آیین‌های جادوگری سیاه مندل‌هایی وجود دارد که به آنها مندل شکننده می‌گویند. آنها مانند قفس طراحی شده‌اند. اگر حتی یکی از خطوط این مندل اشتباه رسم شود، قفل شکسته می‌شود و موجودی که احضار شده آزاد می‌گردد و آن زمان دیگر راه بازگشتی نیست. بسیاری از جادوگران شرقی و حتی صوفیان ایرانی از مندل به عنوان سپر انرژی استفاده می‌کردند. برخی مندل‌ها به قدری پیچیدند که درونشان 10 نماد مخفی وجود دارد: چشم سوم، مارهای در هم تنیده، اعداد طلایی و حتی حروف ابجدی که به صورت رمزی در دل نقوش جایگذاری شدند. در خانه‌های قدیمی آسیای میانه رسم بر این بود که مندل‌هایی با حنا یا زغال بر آستانه در یا زیر فرش‌ها کشیده شود. اگر مهمانی ناخوانده از جنس دیگر وارد می‌شد، انرژی مندل او را عقب می‌نشاند یا باعث می‌شد در همان آستانه گرفتار شود. برخی از این مندل‌ها حتی می‌توانستند اثر طلسمات را باطل کنند، به شرطی که فرد رسم کننده آن نفس پاک داشته باشد. در برخی آیین‌های ممنوعه از مندل‌ها نه برای محافظت بلکه برای زندانی کردن استفاده می‌شد. یکی از معروف‌ترین روایت‌ها مربوط به قرون وسطی است، زمانی که در یک روستا در رومانی جادوگری یک مندل عظیم را با خون 4 قربانی کشید. درون آن او سعی کرد روح شیطانی را احضار کند و به خدمت بگیرد، اما تنها یک خط کج کافی بود تا مندل بشکند. آن شب کل روستا به آتش کشیده شد. بعضی مندل‌ها در مراسم بلک ماس یا آیین‌های قربانی نقش دروازه دارند. آنها با نمادهایی مثل بز بافامت، چشمان معکوس و اشکال ستاره وارونه طراحی می‌شوند. باور بر این است که این نوع مندل نه تنها محافظ نیست، بلکه راهی برای دعوت اهریمن به این جهان است. در سنت تانترا راهبان بودایی گاهی هفته‌ها وقت صرف می‌کردند تا مندل‌هایی از شن‌های رنگی بسازند. این مندل‌ها اغلب نماد جهان و 4 عنصر اصلی بودند، اما پس از ساخت کامل آنها را نابود می‌کردند. چرا؟ زیرا باور داشتند زیبایی و قدرت حقیقی در فناپذیری است. اگر مندل باقی بماند، انرژیش گرفتار زمین می‌شود و ممکن است تعادل را برهم بزنند. اما بعضی راهبان منحرف این قانون را شکستند. آنها مندل‌هایی ساختند که نباید ساخته می‌شد. گفته می‌شود یکی از این مندل‌ها هنوز هم در صومعه‌ای متروکه در تبت باقی مانده و هر کس وارد آن اتاق شود یا دیوانه می شود یا دیگر باز نمی گردد. در نسخه های کهن از متون سحر در ایران باستان از چیزی به نام دایره حضور یاد شده.
طرحی شبیه به مندل که با حروف ابجد، نماد ستاره 8 پر و آیاتی رمزآلود طراحی می شده. این مندل ها اغلب برای دفع اجنه یا زندانی کردن آنها در آینه ها استفاده می شده. در خراسان روایاتی وجود دارد از زنانی که شب هنگام مندل هایی با شیر و زعفران می کشیدند تا طلسمات شوهرانشان را از بین ببرند، اما اگر نقوش اشتباه رسم می شد نتیجه فاجعه بار بود. بسیاری معتقدند که مندل صرفاً نماد نیست، بلکه مانند قفل و کلیدی است که درهای دیگری از جهان را باز یا بسته می کند. برخی مندل‌ها با صدای خاصی فعال می شوند، برخی با نور شمع و برخی فقط با خون انسان. در افسانه تبتی آمده که راهبی نابینا با کشیدن مندل چشم سومش را گشود، اما آنچه که دید او را تا ابد به سکوت کشاند. مندل اگرچه زیبا و مسحور کننده به نظر می رسد، اما ابزاری است بسیار خطرناک. آن را نباید بدون آگاهی رسم کرد، زیرا هر خط اشتباه ممکن است خط نجات جان تو باشد. ممنون که مثل همیشه تا انتهای ویدیو همراه ما بودید. منتظر نظرات و پیشنهاداتتون توی بخش کامنت ها هستیم.